أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتجلي لعباده من أفق الألباب، المجلي عن مراده بمنطق السنة والكتاب، الذي نزه أولياءه عن دار الغرور وسمى بهم إلى أنوار السرور. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. امامت یه امر الهیه. خداوند متعال بعد از رسالت پیامبر اکرم روحی له الفدا امر کردن به رسول خدا ابلاغ کن امامت رو به مردم. رسالت تو هنگامی پایان می‌یابد که این مهم رو به مردم ابلاغ کنی. دنیا دار امتحان. اینطور نیست که خداوند متعال تمام نشانه ها، تمام معجزات، تمام چیزهایی رو که انسان رو قانع کند جلو او قرار دهد تا ایمان بیاره. خداوند متعال بشریت رو خلق کرد، یه مدتی فرصت بهشون داد و اونها رو امتحان کند تا به جای ابدیشون بفرستد قرار دهد. قرآن کریم می‌فرماید انما ولیکم الله و رسوله والذین آمنوا یقیمون الصلاة و یؤتون الزکاة و هم راکعون. صریح‌تر از این نشانه می‌فرماد ولی شما خداست، یعنی باید خدا رو عبادت کنی، اطاعت کنی، از خدا فرمان بگیری. بعد می‌فرماد که فرمان رو از رسول خدا و ولیی که در حال رکوع به آن مسکین چیزی را می‌دهد. اون کسی که در حال رکوع به مسکین چیزی می‌دهد کیه؟ تمام مورخین شیعه و اهل سنت اعتراف کرده‌اند که مراد از این امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب است. چون مسکینی وارد مسجد شد، طلب کرد، امیرالمؤمنین روحی له الفدا انگشتر رو در آورد به مسکین داد. فرمود یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. اطاعت کنید خدا رو، اطاعت کنید رسول خدا رو. اولی الامر رو مفسرین تفسیر کرده اند به اهل البیت روحی لهم الفدا. اهل سنت هم به این تفسیر اعتراف کرده اند. گاهی وقتا مسئله اینقدر واضح است، اینقدر روشن است که اهل سنت مجبور شدن بعضی از قضایا رو ذکر کنن، بعضی از قضایا رو بهش اشاره کنن، اما قضایایی رو که توانستند او رو تعبیر یا توجیه کنن کوتاهی نکردن. چرا؟ دلیلش اینه بزرگان اینها که اسلام رو به ظاهر قبول کردن این اسلام رو برای دنیاشون میخواستن. علی ابن ابی طالب رو مزاحم برای ریاستشون میدانستن، با اینکه شنیده بودن در غدیر خم اون همه جمعیت جمع بود، با گوشاشون شنیدن و دیدن. مبارک است بر تو یا امیرالمؤمنین، مبارک است بر تو این منصبی که رسول الله از طرف خدا ابلاغ کرده. اینو اهل سنت نقل کردن، ولی چون دیدن به مواضع دنیاشون، به اهداف دنیاشون ضرر داره، نمیتونن به اون منصبی که میخوان برسن. گفتن پیامبر میخواست بگه که من دوست دارم. یه عاقلی نبود بلند شه بگه این همه پیامبر اکرم تو مسجد جا بود، این همه سخنرانی میکرد،
این همه برای مردم حرف میزد، این همه سخن میگفت، کجا نمیتونست بگد که من علی ابن ابی طالب رو دوست دارم؟ اون کلماتی که اهل سنت خود اعتراف کرده اند که پیامبر اکرم بارها و بارها در مواطن مختلف فرمود وصی من، خلیفه من بعد از من امیرالمؤمنین علی ابن ابی طالب است. اینو ما از خودمون نقل نمی کنیم، خود اهل سنت در مواطن مختلف این کلام رو نقل کردن. قرآن کریم می‌فرماید یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و کونوا مع الصادقین. به قرآن برگردید ببینید صادقین کیان؟ الموفون به عهدهم اذا عاهدوا، کسایی که اگه پیمان بستن به پیمانشون عمل کنن، در سختی و ضرر صبر کنن، فی البأساء و الضراء، و در جهاد صبر کنن. اینا کجا جهاد کردن؟ خلیفه اول و دوم این متون اهل سنت است، ببینید در مواضع مختلف از جنگ فرار کردن. رسول الله تو بستر بیماری بود بهش خیانت کردن، اولی رو فرستاد گفت برو دفاع کن از شهر مدینه. اسامه رو فرستاد، برگشت آمد برای گفت آقا جان این خلیفه اول تو محرابه، فرمودن من علی ابن ابی طالب رو فرستادم. و لذا اونجا لعنشون کرد، نفرینشون کرد. کسایی که به عهدشون وفا کردن. کی وفا کرد؟ کی برای دین خارج شد؟ کی برای دین شمشیر زد؟ کی برای دین فرزند و عیالش رو فدا کرد؟ این تاریخ است. ببینید هیچ کدوم از اینایی که ادعا میکنن خلیفه مسلمان ها هستن هیچگاه برای این کار مثبتی انجام ندادن. وقتی میشون میگه آقا قرآن کجا اینا رو ذکر کرده؟ ادهما فی الغار، بنده خدا ادهما فی الغار لا تخف. پیامبر میگه نترس. این اهل خدا بود که نمیترسی. لو کشف الغطاء مصدق تو یقینا، این کلام امیرالمؤمنینه. خدایا اگر پرده رو بالا بزنی نقطه‌ای به عقیده من به تو ای خدا اضافه نمیشه، به یقین من اضافه نمیشه. من یقین کردم. امام حسین علیه السلام وقتی کربلا حرکت کرد با یقین حرکت کرد، لذا همیشه اعلام میکرد مردم من برای اینکه امر به معروف کنم نهی منکر کنم حرکت کردم، جانم کف دستمه. در مواطن مختلف ایشون از مرگ صحبت کرده و هیچ هراسی نداشته. فرمود اگر خدا اراده کرده است مرا غلطان در خون من ببیند و بچه‌های مرا آواره ببیند، من تسلیمم در مقابل اراده خدا. خدا هر چه بخواهد همان است. اینا الموفون به عهد من، اینا وقتی با خدا پیمان میبندن پیمان بستن. اهل سنت یه روایتی دارد در مورد کونوا مع الصادقین. سوال شد از پیامبر اکرم حول تقوای الهی اتقوا الله مراد چیه؟ فرمود این است که هر چه من میگویم گوش دهید، فرا بگیرید. سوال کردن مع الصادقین، فرمود مع الصادقین یعنی محمد. خود اهل سنت این روایت رو نقل کردن که صادق واقعی اهل بیتن، لذا فرمود باید تمسک کنید و چنگ بزنید به ریسمان اهل بیت. یا ایها الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک و ان لم تفعل ذلک فما بلغت رسالته. پیامبر اکرم ابلاغ کن رسالتت رو. به اهل سنت میگیم کجا نازل شدیم؟ کجا نازل شد؟ میگن اول بعثت. میگیم بنده خدا شما که عربید، شما که ادعا میکنید ادب عربی دست شماست، این اتحاد شرط و جزا شد.
مثل این است کسی بگوید اگر به خانه من نیامدی به خانه من نیامدی. میخندن مردم، میگن آقا تو چجور داری صحبت میکنی؟ ممکن است که خداوند متعال خطاب کند رسول خدا را اگر رسالت را انجام ندهی، رسالتت را انجام ندادی. خدا این گونه سخن میگه؟ یا قبلا باید یه چیزی اومده باشه، یه چیزی نازل شده باشه، بعد پیامبر خداوند متعال خطاب کند پیامبر رو که بله. خود اهل سنت علماشون تو این قضیه گیر افتادن، لذا مجبور شدن بعضی از مفسرین این روایت رو تفسیر کنن، بگن این آیه قرآن رو تفسیر کنن. بله این در غدیر خم نازل شد و امیرالمؤمنین پیامبر اکرم دست امیرالمؤمنین رو گرفت. به روایت خود اهل سنت است بلغ ما انزل الیک، میگن که وقتی رسول الله این آیه قرآن در غدیر خم نازل شد، پیامبر اکرم دست علی ابن ابی طالب رو گرفت و به مردم معرفی کرد. امیرالمؤمنین یه قضیه رو براتون بگم، روایت داره که اگر کسی فضیلتی از امیرالمؤمنین بگوید، اسرائیل به او ترحم میکنن. این که اسرائیل به او ترحم میکنن این روایتش موجوده. یه روایتی رو من شنیدم، خودم مراجعه نکردم. یک روز یه نفری وارد شد به مسجد، پیامبر خندید، سوال کرد یا رسول الله چرا میخندی؟ گفت تو وارد مسجد شدی و اسرائیل دم در منتظرته، خارج بشی جانت رو بگیر. ببینید مقام امیرالمؤمنین. گفت یا رسول الله چه کنم؟ جانم در خطر است. گفت برو یکی رو پیدا کن در مسجد فضیلتی از فضائل امیرالمؤمنین رو برات نقل کنه. عمار رو پیدا کرد، از عمار سوال کرد که آقا جان فضیلتی از امیرالمؤمنین یادته؟ گفت یه روزی من آمدم خدمت رسول الله، سوال کردم یا رسول الله علی ابن ابی طالب کجاست؟ موضوعی در مورد علی ابن ابی طالب سوال کردم که پیامبر باید نام علی رو به من میگفت. گفت پیامبر جواب نداد. مدتی گذشت، گفتم آقا چرا اون روز من سوال کردم نام امیرالمؤمنین رو به زبان نیاوردی؟ گفت اما من اون روز وضو نداشتم که نام امیرالمؤمنین رو ذکر کنم. این مقام امیرالمؤمنین. لذا فرمود بلغ ما انزل الیک، ابلاغ کن. وقتی که ابلاغ کرد دارد که وقتی که این آیه نازل شد، بعدش که کلام تمام شد و پیامبر اکرم اعلام کرد امیرالمؤمنین رو، این آیه نازل شد الیوم اکملت لکم دینکم. امروز دین تموم شد، حجت تموم شد. یعنی دین با امیرالمؤمنین محقق میشه، با ولایت محقق میشه. اینا میگن حسبنا کتاب الله تسلیم. اگر امر دائر شد بین یزید و امام حسین، قرآن رو بیارید جلو. شما مگر نمیگویید قرآن در حق امام حسین چه میگوید؟ اگه پیامبر امام حسین رو معرفی کرده باشد قبول دارید؟ مگه قرآن نمیگه ما ینطق عن الهوا من یطع الرسول فقد اطاع الله؟ مگر نمیگوید ما آتاکم الرسول فخذوه؟ رسول اکرم در مورد امام حسین چه فرمود؟ در مواطن مختلف ان الحسین ان الحسن والحسین سیدا شباب اهل الجنه. این کلام رسول الله است، یعنی فردای قیامت جایگاه اینا تو بهشته. بعد خود امام حسین دشمن خودش رو معرفی کرده. مگر شما نمیگید صحابه رسول الله همه عادلن، همه کلامشون درسته، به هر کدوم اقتدا کردید؟
پیروز میشید. این امام حسین است. یزید رجل فاسق شارب الخمر قاتل النفس المحرمه یا محترمه معلن بالفسق مثلی لا یبایع لمثلی، مثل من با او بیعت نمی کند. معرفی کرده مردم و خود رسول اکرم امام حسین رو معرفی کرده. حسین منی و انا من حسین. در مواطن مختلف خود اهل سنت نقل کردند که پیامبر اکرم اشاره کرده است به شهادت امام حسین علیه السلام و گریه کرده. یزید رجل فاسق شارب الخمر قاتل النفس المحرمه معلن بالفسق. شما فکر میکنید اون لحظه ای که سر امام حسین رو آورد جلو بچه‌های سیدالشهدا چه کار میکرد؟ امام زمان من خجالت میکشم ولی باید جوانان بدونن این فساق چه کردن. شراب بر سر سیدالشهدا میریخت، هل میکردن، کف میزدن، مجلس شادی به پا میکردن. اون کسی که قرآن او رو تعیین کرده، اون کسی که پیامبر او رو تعیین کرده. لذا فرمود روز حسین اعظم مصیبتی. چرا؟ چون هر چی داشت برای خدا داد. حسین با خدا معامله کرد، هم جانشو داد، هم مالشو داد، هم بچه‌هاشو داد، هم زندگیشو داد، آخرش هم یه جانی داشت. اونم چجور جان داد، چجور جان داد، چجور در مقابل قوم ایستاد. میخوام مصرع سیدالشهدا رو بخونم، خودت رو احساس کن زیر قبه سیدالشهدایی. فرمود هر یک قطره اشک بریزد، قطره اشک بریزد، خداوند متعال فردا در اون مرتبه عالی قرارش میده. ثم انه امر عیاله بالسکوت وودعهم وطلب ثوبا لا يرغب فيه احد. امام با بچه‌هاش خداحافظی کرد، طوری با اونها خداحافظی کرد که انگار آنها رو نمی‌شناسد. یا زینب یا رقیه یا ام کلثوم علیکن من السلام. وارد میدان شد، هنوز چند قدمی بر نداشته بود که صدای سوزناک شنید. مهلا مهلا یا ابن الزهرا، مهلا مهلا یا ابن الزهرا. برگشت خواهرش دید نازدانش رقیه. خواهر مگر نگفتم به خیام برگرد؟ گفت برادرم کرده وصیت مادرم، هنگام میدان رفتنم بوسم به جایش هنگم. و دعا بولده الرضیع یودعه فأتته زینب بابنه عبد الله و امه الرباب فاجلسه فی حجره یقبله. گفت خواهرم علی اصغر رو میخوام باهاش ودا کنم، او رو بر سامان خود نشان، او رو میبوسی. و اتا به نحو القوم یطلب له الماء. آمد جلو لشکر. مردم لشکر مگه نمیبینید چگونه داره دست و پا میزنه؟ قطره آب بهش بدید. اتا به نحو القوم یطلب له الماء ان لم ترحمونی فارحموا هذا الطفل اما ترون کیف یتلظی عطشا. امام زمان چه کردن؟ جواب امام حسین رو چگونه دادن؟ فرماه حرملا بسهم فذبحه من الورید الى الورید. گلوی علی اصغر رو تیر درید. اللهم انت الشاهد على قوم قتلوا اشبه الناس برسولك محمد صلى
فجاء به إلى قرب خيمة العقيلة زينب. شكرا علي أسأل عمر كرار خيمة حضرت زينب، فخرجت إليه العقيلة فلما نظرت على الطيف وإذا به مذبوح من الوريد إلى الوريد. شديد حضرت زينب دید که گلوی علی اصغر در این شده است، گلویش در گلویش تیر اصابت کرده است و السهم نابت فی نحره و دمه مسفوح علی صدره. خون جاری شده است بر سینه علی اصغر. تقدم نحو القوم حتی قتل جمعا كثيرا. حمله کرد رسول لشکر، خیلی رو به درک واصل کرد. ثم حمل على الأيمن وهو يقول الموت أولى من ركوب العار والعار أولى من دخول النار. وحمل على الميسر وهو يقول أنا الحسين بن علي آليت أن لا أنثني أحمي عيالات أبي أمضي على دين النبي. إمام زمان فوقف يستريح ساعة وقد ضعف عن القتال. يلعزي استاد يلعزي استاد استراحت هناك. توانایی جنگ رو از دست داده بود. فيما هو واقف إذا أتاه حجر. يسنگی آمد فوقع على جبهته بر پیشوی سید الشهداء نشست. فإذا فأخذ ليمسح الدم عن جبهته. جلو آمد دامن و بالا زد تا خون رو پاک کند. امام زمان حضرت زهرا معذرت میخوام فأتاه السهم مسموم له 3 شعاع فوقع على قلبه. تیر به قلب سید الشهداء اصابت کرد. قال بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وآله. ثم رفع رأسه إلى السماء وقال إلهي أنت تعلم أنهم يقتلون رجلا ليس على وجه الأرض ابن بنت نبي غيره. ثم أخذ السهم فأخرجه من وراء ظهره فانبعث الدم كأنه ميزان. میگه نتونستی رو از جلو خارج کنی، از پشت خارج کرد. خون مانند آب ناودان جاری شد. فنظر عبد الله بن الحسن الصيب وله 11 سنة إلى عمه وقد أحدق به القوم. فأخذ يشتد نحو عمه وأرادت زينب حبسه وجاء إلى عمه وأهوى بحر بن كعب بالسيف ليضرب الحسين فصاح الغلام. عبد الله بن حسن وقتی عموی خودش رو در خون غلطان دید، حضرت زینب مانع میشد چون 11 سالش بود، اما خود رو به عمو رساند. ناگهان یه نارنجی شمشیرش رو بالا برد که سید الشهداء رو ضربه بزند. عبدالله صدا زد یا ابن الخبیثه اتضرب عمی الحسین. فلان فلان شد آیات حسین عموی مرا میزنی. ناگهان غضب کرد، شمشیر رو به دست عبدالله زد فقطعها. دستش قطع شد. فاذا هی معلقه، دستش آویزان بود. فصاح الغلام یا عما قد قطعوا یدی عمو جان.
واحتسب في ذلك الخير فإن الله تعالى يلحقك بآبائك الطاهرين. همینطور که دامن سید الشهداء بود امام زمان ورمى الغلام حرملة بن كاهل الأسدی بسهم فذبحه وهو في حجر عمه. یکی زد در حالتی که در دامن امام حسین تیر به عبدالله ثابت کرد، او به شهادت رسول و بقی الحسین مطروحا علی الارض ملیا ولو شاءوا ان یقتلوه لفعلوا. امام حسین به زمین افتاده بود، اگر می‌خواستن او را بکشند که توانایی جنگ را نداشت می‌توانستند. الا ان كل قبیلة تتکل على غیرها و تکره الاقدام. پسر رسول خداست، منتخب از طرف خداست، وصیت رسول الله همه اینا رو میدونستن، کسی جرأت نمی‌کرد جلو بیاید. فصاح الشیخ ما وقفتم، چرا ایستادید کار حسین رو تمام کنید. و ما تنظرون بالرجل فقد اذخنته السماح والرماح. تعبیر اینه اونقدر شمشیر زده بودن، اونقدر نیزه زده بودن که سید الشهداء بیتاب شده بودن. احملوا علی، حمله کردن، هرچی دستش بود به سید الشهداء میزد. فضربه زرعة بن شریک علی کتفه الایسر ورماه الحسین فی حلقه وضربه آخر على عاتقه وطعنه سنان بن انس في ترقوته ثم في بواني صدره ثم رماه بسهم في نهره. هرچی داشت بر پیکر سید الشهداء. وطعنه صالح بن وهب في جنبه فقال هلال بن نافع كنت واقفا نحو الحسين فرأيت يجود بنفسه. امام حسین در خون خود می‌غلتید، فاستسقا، تو همین حال طلب آب کرد، خواست حجت رو برای مردمان تمام کنه، بگه چیه افرادی که بعد عزا داری می‌کنی اینا اینجورا دمایان. طلب آب کرد، فاستسقا فی هذا الحال ماء فأبوا ان يسقوه وقال له الرجل لا تذوق الماء حتى ترد الحامية فتشرب عن حميمها. جسارت کرد، جواب سربالایی به سید الشهداء داد. و اقبل الفرس، دیگه سید الشهداء به خون غلطان بود، آغشته شده بود. این اسب با وفا، این اسب با شعور، این اسب تربیت شده آمد یال خودش رو، سر و بدن خودش رو با خون سید الشهداء آغشته کرد. میخواد خبر ببرد به زینب کار حسین تمام شد. فاقبل فرس الحسین یدور حوله و یلطف ناصیته بدمه و یشمه و یصبر صهیلا عالیا. فریاد میزد. قال ابو جعفر الباقر علیه السلام کان یقول الظلیم من امة قتلت ابن بنت نبیها توجه نحو المخيم بذلك الصحیح. از حرکت کرد پیام رو به بچه‌های سید الشهداء برساند. فلما نظرنا النساء، امام زمان این گور خطاب می‌کند. فلما نظرنا النساء الجواد مخزیا و السرج علیهم المیا. چه کردن؟ خرجنا من الحدود على الحدود العظمى وبالعليل داعيات وبعد العز مذللات والى مصرع الحسين الغادرات. چه کرد؟ فواحدة تنحو عليه تضمه واخرى عليه بالرداء تظلل واخرى بفيض الناح تصبغ شعرها. میگه بچه ها هر کدوم بجان یک کاری رو انجام بدن. اون دختر سید الشهداء موهاش رو به خون سید الشهداء آغشته میکرد، او ستارش رو باز میکرد که بدن سید الشهداء از گرما در امان نماند. و اخرى بفیض الناح تصبغ شعرها.
صبرشون تمام شد. نادت ام کلثوم وا محمدا وا ابتا وا علیا وا جعفرا وا حمزتا هذا حسین بالعرا سریع بکربلا. میبینی سید الشهدا رو چگونه بر زمین افتاده و نادت زینب وا اخاه وا سیدا لیت السماء اطبقت علی الارض. ای کاش آسمان به زمین میرسید. وقد دنا منهم عمر بن سعد، به این اکتفا نکردن، اومدن شماتت کنن. عده‌ای با عمر بن سعد خودشون رو به زینب نزدیک کردن. فی جماعت من اصحابه والحسین یجود بنفسه، حسین در خون خود غلطان بود. فصاحت ای عمر ایقتل ابو عبدالله و انت تنظر الیه. فقالت ویحکم اما فیکم مسلم. چگونه تماشا میکنی عمر؟ مگه نمیبینی حسین چگونه به خون خود غلطان است؟ مگه تو مسلمان نیستی؟ فلم یجبها احد، کسی جواب زینب رو نداد. ثم صاح ابن سعد بالناس انزلوا الیه واریحوه. چرا کار سید الشهدا رو تمام نمی‌کنی؟ فبدل الیه شعر را آمد. آخوش چه صورت کرده سید الشهدا. و جلس علی صدره، بر سینه سید الشهدا نشست. و قبض علی شیبته المقدسه، و حاصل سید الشهدا رو به دست گرفت. و ضربه بالسیف 12 ضربه، 12 ضربه به سید الشهدا داد. واحتز رأسه الشريف، سر سید الشهدا مسکن جدا کرد. و حسینا و عبدالله وای بابا وای بابا وای العظيم الأعظم الأجل الأجل الأكرم بمخلوقك معلوم نیست عمر دیگری باشد. خدای توفیقی بدهد عاشورای رو درک کنی، قدر این روز رو بدانی. اسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم. به سر بریده سید الشهدا تمام این منظره ها رو زینب بالای تله زینبی میگیره. یا الله یا الله یا الله یا الله یا الله یا الله یا الله. این آیات چون مرتبه تلاوت کنید. استجابت دعا سید الشهدا آب رحمت است، آب کرم است. اما یجیب قرار بده. خدای اون لحظه ای که ما رو تو قبر میگذارد محمد و آل محمد رو به فریاد ما برسان. خدایا ما رو جز به عزاداران واقعی سید الشهدا قرار بده.
خدایا به این روز شریف به مقام سید الشهدا از گناهان ما بگذر، حوائج جمع برآورده بفرما.